سلام بینندگان عزیز. ایالات متحده آمریکا اعلان کرد که تا 11 سپتامبر همه نیروهایش را از افغانستان بیرون میبرد. خروج نیروهای آمریکایی از افغانستان بر اساس یک سازش ایالات متحده با گروه طالبان صورت میگیرد. با بیرون رفتن سربازان آمریکایی از افغانستان از حالا نگرانی ها درباره آینده افغانستان زیاد شده است. کشورهای منطقه و مهمتر از این خود مردم افغانستان نگرانی آن هستند که با رفتن سربازان آمریکایی طالبان دوباره به قدرت برسند و موفقیت‌های 20 سال اخیر نابود خواهند شد. افغانستان را چه آینده در پیش است؟ آیا بیرون رفتن آمریکا از افغانستان معنای دست کشیدن ایالات متحده از این کشور را دارد؟ اگر طالبان دوباره به قدرت رسیدند و علیه منافع آمریکا و متحدانش کار کردند، واکنش واشنگتن چه خواهد بود؟ برای پاسخ به این و دیگر سوالها مهمان امروزه ما هستند زلمه خلیلزاد، فرستاده ویژه آمریکا در امور صلح افغانستان. جناب خلیلزاد، خوش آمدید به تاجیکستان و خوشحالم که شما را دوباره در دوشنبه می‌بینیم. سلامت باشین. منم خوشحالم که در تاجیکستان هستم و خوشحالم با شما صحبت دارم. تشکر. سوالی نخستم این بود که لطفاً میگفتید که هدفتون از سفر به تاجیکستان چیست؟ من به تاجیکستان آمدم تا درباره اوضاع افغانستان بعد از اعلان رئیس جمهور آمریکا آقای بایدن با تاجیک ها، با مقامات تاجیک درباره آینده در افغانستان و در منطقه صحبت کنم. خب آیا مقامات تاجیک چی نگرانی های دارند بعد از نیروهای آمریکایی از افغانستان می روند؟ در صحبت با شما گفتن از این چیز؟ بحثایی داشتیم که در افغانستان چی خواهد شد که آمریکا برایشان خاطر جمعی دادم، گرچه قوای نظامی یا عسکر آمریکا و متحدینش از افغانستان بیرون میره و یک فصل جدید در رابطه بین افغانستان و آمریکا و هم پیمانان آمریکا به وجود می آید، اما ما یعنی آمریکا می خواهد رابطه قوی با افغانستان داشته باشد، کمک های امنیتی به قوای افغان دوام خواهد کرد، همچنان کمک های اقتصادی و کمک های بشری که افغان ها ضرورت داشته باشند ادامه خواهد کرد. همچنان ما به اساس استراتژی بعد از اعلان رئیس جمهور رابطه قوی با منطقه را هم یک ضرورت شرایط فعلی می‌دانیم و درباره ازدیاد رابطه قوی تر با کشورهای منطقه به شمول تاجیکستان هم روش بحث کردیم. خیلی خوب. پیشنهاد آمریکا درباره حکومت انتقالی صلح در افغانستان با واکنش‌های تند در این کشور روبرو شد و حتی معاون اول رئیس جمهور افغانستان آقای امرالله صالح آن را سند ننگ خواند و گفت که هیچگاه زیرش امضا نمیگذارد. در سفر اخیرتان به کابل گزارش‌های رسیده است که شما این نقشه نو را روی میز گذاشتید. می شود درباره جزئیات این طرح بگویید؟ اول خب پیشنهادی که ما کردیم چند ماه پیش هدفش این بود که دو طرف را، طرف طالب ها و طرف افغانستان را متوجه یا تشویق کنیم که درباره مسائل حساسی مباحثه یا بحث مذاکره درباره صلح شوند، چون این بحث های صلح مذاکره بطی پیش می رفت، بس سرعت لازم نداشت و روی مسائل حساسی برای آینده بحث شروع نشده بود و ما چون می خواهیم هرچی زودتر افغانستان به صلح برسه این پیشنهاد را کردیم تا هر دو طرف تشویق شوند که روی مسائل حساسی و حیاتی توجه کنن، مذاکره روی اینها شروع کنن. عکس العمل از چیزی که شما گفتین فرق داشت، عکس العمل بسیار زیاده از افغان ها به دست آمد. تقریبا 30 پلان افغان ها از خود پیش کردن که بازش قبولی مؤسساتی که ما پیشنهاد کرده بودیم بود و
بعضی ها فرق هم داشت. حالا افغان ها کوشش کردن که از اون 30 پلان به 2 پلان تقریبا رسیدن و ما امیدوار هستیم که اگر بتانن به 1 پلان برسن و اگر طالبا هم یک پلان از خود پیش کنن که میشه در مذاکره از 2 پلان بالاخره به 1 پلان، یعنی به یک موافقه سیاسی برسن. هدف ما از پیشنهاد ما این نبود که چیزی که ما پیشنهاد کردیم امضا شود، نه. هدف ما از این پیشنهادی بود که چطور ممد سرعت مذاکره برای صلح در افغانستان شویم. درباره پیشنهاد آمریکا البته رسانه ها جزئیات های دادن، اما می شود از زبان شما بشنویم که نکته های اساسیش چی بود؟ مثلا کدام حکومت انتقال بود؟ خب چیزی که ما پیشنهاد کردیم که بازم گفتم پیشنهاد جدیدی نیست که یعنی در سفر آخر چیزی من پیشنهاد جدیدی کرده باشم، نه. این پیشنهاد چند هفته قبل هست یا بود و اون این بود که برای رسیدن به صلح اول باید روی بعض پرنسیپ های کلی موافقه شود بین هر دو طرف و ما یک تعدادی از اون پرنسیپ های کلی را برای آینده در اونجا درج کردیم و اون پرنسیپ ها از بحث هایی که بین طالب ها و افغان های دیگر در گذشته شده بود، مثلا در بحث یا مجلسی که در دوحه در سال گذشته صورت گرفته بود، از اون استفاده کردیم. و دوم بعد از قسمت موافقه در اساسات یا در پرنسیپ های عمومی برای دوره انتقال پیشنهاد کردیم که یک حکومت انتقالی یا مشارکت دو طرف و قسمت سوم مسئله آتش بس دائمی و کلی بود. خب درباره مذاکرات البته برمی‌گردیم و همزمان با خروج آخرین نیروهای آمریکا از افغانستان و متحدانش، گروه طالبان حمله‌های خود را در مضافات‌های مختلف این کشور زیاد کرده است. شما در چند توییت حداقل یکی از این حمله‌ها را در ولایت لوگر که غیر نظامیان را هدف قرار داد محکوم کردید، ولی این توییت شما بسیاری از کاربران افغان را عصبانی کرد و آنها گفتند که محض عملهای شما گروه طالبان را تحریک داده است تا حمله‌های خود را افزایش دهند. اصل آن توییت بحث برانگیز چی بود؟ خب در این شک نیست که سطح خشونت بالاست در افغانستان و دلیلی که ما شروع کردیم مسئله کوشش برای آوردن صلح در افغانستان این بود، نه اینکه افغانستان آرام بود، جنگ نبود و ما آمدیم با طالبان نشستیم، نه. ما با این جنگ بود، هدف ختم جنگ بود که ما با طالبان ششتیم، چون راه حل نظامی وجود نداره در افغانستان. همه موافقن که مسئله افغانستان از راه جنگ حل شده نمیتونه. انتخاب بین یک جنگ دوامدار و یا موافقه سیاسی از راه مذاکره و ختم جنگ و صلح است. کوشش های ما این هست که سطح خشونت اول باید گفت که بالاست، اما ضرورت به این است که سطح خشونت پایان بیاید، مذاکرات پیشرفت کند و با موافقه برسیم. درباره توییت، خب این حمله که در لوگر شد حمله بدی بود، این یک کار تروریستی بود چون ملکی ها هدف بودن و طبعا هر بار این اولین بار نیست که ما چون این توییت دادیم یا نوشتیم یا پخش کردیم. در گذشته هم وقتی که واقعی بدی صورت گرفته، ملکی ها هدف بودن، ما این کار را در گذشته هم کردیم، خود چیز نوی نبود. خیلی خوب. چون این دیده می شود که حکومت افغانستان و گروه طالبان بدون گذشت در موقعهای خود استادگری می کنند. خب در چنین شرایط پیشگویی شما برای افغانستان چی است؟ وقتی هیچ طرف از آماده نیست که گذشت کند. خب اول باید گفت هدف ما است که هر دو طرف برای رسیدن به صلح کار کنن که طالبان یک انتخاب دارن بین دو راه، یا اینکه از راه جنگ بخواین مشکل افغانستان حل کنن. اما اگر این فیصله را کنن، افغانستان با یک جنگ دوامدار مقابل خواهد بود و در اون صورت
طبعا حکومت افغانستان مقابله خواهد کرد و ما از حکومت طرفداری خواهیم کرد و فشارها بالای طالبا دوام خواهد کرد. هیچ کشور حاضر نیست با تمام بحثایی که ما داشتیم که حکومتی که بر اساس استفاده از زور از جنگ روی کار بیاد اون رو قبول کند، مشروعیت بدهد. در انزوا چنین حکومت خواهد بود. اما اگر انتخاب بکنن که از راه صلح، از راه مذاکره یک حکومت همه شمول به وجود بیاید و پرنسیپ های که قابل قبول جهان است به اساس اون کار کنن، همیشه که حکومت مشروعیت داشته باشه از طرف جهان، کمک ها به افغانستان دوام کنه. افغانستان به کمک های جهان ضرورت دارد. این یک انتخابی است که طالب ها متوجه طالب ها است، اما حکومت هم افغان های دیگه هم در شرایط فعلی ضرورت به این است که با هم دست شوند، سیاسیون و حکومت، و اختلاف اگر خدای نخواسته در بین سیاسیون افغان اضافه شود، مشکلات دیگه را به وجود خواهد. امیدوار هستم که اونا هم قدم‌های مثبت و لازم بگیرند. ببینید، با گذشت 8 ماه از آغاز مذاکرات گروه طالبان و حکومت افغانستان هیچ پیشرفتی نظررس دیده نمی شود. فکر میکنید آیا در چنین شرایط چی امید باقی مانده است که توانند گروه طالبان و حکومت افغانستان به یک سازش برسند؟ حالا که شما در آغاز صحبت هم گفتن که حالا بر سر مسائل های اساسی تا حال گفتگو نشده است. اول این که حکومت و طالبان با هم در مذاکره هستند، یک واقع یک مسئله حیاتی و تاریخی است. در 40 سال گذشته چنین دو طرف افغان که در جنگ با هم بودن ننشستن. پس این یک قدم مثبت است که باید اون را شناخت. دوم اینکه پیشرفت ها صورت گرفته در مذاکره، روی پرنسیپ ها و طرز کار موافقه کردن. این حداقل از ماه دسامبر به این طرف اون توافق شد، ولی بعد اون ما هیچ شاهد پیشرفتی نظررس نبودیم. منم با شما موافقم که پیشرفت لازم صورت نگرفته و برای اینکه پیشرفت لازم صورت بگیرم که اول خب مسئولیت متوجه دو طرف است، اما ما کوشش کردیم امید قرار بگیریم برای پیشرفت بیشتر. از این نگاه بود که این پیشنهاد را ما تقدیم کردیم خدمتشان و همچنان حالا خواهش کردیم که ملل متحد هم رول فعالتر بازی کنه. یکی از نواقص مذاکرات تا حال این بوده که میانجی در بین نبوده که به اساس تجربه در دیگر نقاط دنیا که هم مشکلات مثل افغانستان داشتن، میانجی رول خوبی داشته که او از اون استفاده بشه. سوم، مجلس کلانها را، اشخاص مهم دو طرف را ترکیه پیشنهاد کرده با شمول ملل متحد و قطر، اونم قدم مثبتی هست. اما بالاخره فیصله برای پیشرفت مسئولیت دو طرف است. خیلی خوب، درباره مذاکرات استانبول، خب حالا با پیشرفت نکردن مذاکرات دوحه همه چشم‌ها به سوی استانبول دوخته شدند و آیا نشست استانبول به معنای یک نشست دیگره، چون نشست بن است و مسئله تغییر حکومت فعلی به یک حکومت انتقالی مطرح است؟ بن در شرایط مخصوص به وجود آمد و فیصله های مهمی را برای افغانستان کرد. این شرایط فعلی فرق داره از اون وقت، اما یک مجلس مهم خواهد بود. برای از اون مجلس آمادگی لازم است، اما یک چانس هست که پیشرفت در اونجا صورت بگیره و یک قدم مثبت است. ما طرفدار مجلس در استانبول هستیم و امیدوار هستیم که افغان‌ها
حکومت از وقت قبول کرده که اشتراک کنه که طالبان هم قبول کنن و در کنفرانس استانبول اشتراک کنن. به هر حال شما شاید از جزئیات این نشست اگر آگاهی دارید، میشه گوید که همین مسئله حکومت انتقالی آیا در بررسی هست یا نیست؟ اما به این موافقه رسیدن که برای رسیدن به صلح از شرایط فعلی ممکن برای یک دوره انتقال ضرورت باشد و یک حکومت صلح که برای یک دوره انتقال باشه که او شراکت دو طرف باشه صورت بگیره. اینکه این شراکت چه قسم صورت میگیره، انتقال برای چه مدت می باشه دوره انتقال و تشکیلات دوره انتقال چطور می باشه، در دوره انتقال چی صورت میگیره درباره قانون اساسی افغانستان، درباره مسائل امنیتی و چیزهای دیگه، باید افغان‌ها با یکدیگر بحث و مذاکره بکنن و به یک موافقه برسن. خیلی خوب، جناب اشرف غنی رئیس جمهوری افغانستان ضمن سفر به تاجیکستان یک اشاره های درباره حکومت انتقالی کردند و قرار بود در نشست استانبول طرح پروژه خود را رونمایی کنند. اما من میخواستم پرسیدم که امریکا این حکومت انتقالی را چگونه دیدن میخواهد؟ مثلا پیشنهاد امریکا چی است درباره این حکومت انتقالی؟ البته که تصمیم با مردم افغانستان است، ولی پیشنهاد امریکا چگونه؟ خب مثل که شما گفتین، این باید از طرف دو طرف افغان فیصله شود. آمریکا پلان یا پیشنهادی نداره که سرش پافشاری کنه که حتما به این قسم برای قدر مدت حکومت انتقالی یا حکومت صلح در افغانستان یا حکومت همشمول در افغانستان به وجود بیاید. اما امریکا حاضر است که برای پیشرفت در مذاکره، برای رسیدن به صلح برای مردم افغانستان که نه تنها برای افغان‌ها مهم است که برای منطقه هم مهم است که صلح در افغانستان چانس هرچی پیشرفت بیشتر در روابط اقتصادی، در تجارت، در همکاری بین آسیای مرکزی و افغانستان و آسیای جنوبی و رسیدن به بازارهای بین‌المللی از راه رسیدن به بندرها در پاکستان مثلا مومد قرار بگیره، خطر تروریسم را کمتر بسازه. پس این یک مسئله مهمی است و امریکا هم میخواد یک میراث خوبی بگذاره بعد از این تقریبا 20 سال بودن در افغانستان. پس ما از نگاه منافع و ارزش‌هایی که داریم میخوایم ممد مردم افغانستان و دو طرفی که در جنگ هستند باشیم. اما رابطه ما با حکومت افغانستان، همکاری های ما با حکومت افغانستان، با قوای امنیتی افغانستان که یک سرمایه ملی افغانستان هست دوام خواهد. دقیقاً سوال منم همین بود که اگر حکومت کابل بعد از بیرون رفتن نیروهای آمریکایی در آستانه یک سقوط جدی قرار بگیرد، واشنگتن آیا یگان مداخله خواهد کرد؟ ما با کمک‌های خود به حکومت افغانستان، به قوای امنیتی افغانستان دوام میدیم و در این زمان کوشش‌های خود را برای رسیدن به صلح و موافقت در مذاکره بین افغان‌ها هم دوام خواهیم داد. خیلی خوب. افغانستان ما می‌دونیم که یک کشور خیلی سرقوم و سرملت است. برخی کارشناسان از احتمال سر زدن یک نزاع قومی در افغانستان بعد بیرون رفت نیروهای آمریکایی نگران هستند. زمینه چنین جنگی به نظر شما تا کجا پخته رسیده است؟ افغانستان در یک وقت یک مرحله تاریخی دوباره هست که دو انتخاب وجود داره. یکی اینکه از مشکلات گذشته، از تجربه‌ای که افغانستان در گذشته داشته پند گرفت، یاد گرفت و اشتباهات گذشته را تکرار نکرد. ما دیدیم که بعد از برآمدن قوای شوروی از افغانستان جنگ داخلی شدت پیدا کرد، کابل خراب شد. باید از اون پند گرفت رهبرای طالب، رهبرای حکومت افغانستان و سیاسیون با نام افغانستان از این پند بگیرن و نگذارن که افغانستان تجربه تلخ گذشته را تکرار کنه. و انتخاب دیگه است
موافقه روی یک فرمولی که مورد قبول افغانها باشه، قبولی وسیع در داخل افغانستان داشته باشه و جهان هم بتانه به خصوص کشورهای همسایه از او پشتیبانی کنه. فکر میکنید زمینه چنین به هر حال نگرانی تا کجا جای دارد و یا زمینه های وجود دارد که بعد بین رفتی نیروهای آمریکایی یک جنگ دیگری قومی سرزند؟ خب خطر جنگ دوامدار طبعا هم نگران اون هستند، چون مشکلات برای مردم افغانستان، برای منطقه، برای دنیا با وجود خواهد آورد. پس باید همه کوشش کنیم. مسئولیت اول از خود افغان ها هست. هم منطقه و دنیا و امریکا این حس مسئولیت داره که کوشش نهایی خود کنیم که ممد افغان ها شویم بر رسیدن به یک صلح دوامدار و صلح با عزت. تشویق کنیم جایی که بنبست میاد، راه حل اون بنبست را پیدا کنیم و افغانان را بر رسیدن به یک موافقه برای پیشرفت همکاری کنیم. امریکا این نظریه و این فیصله را داره که در مسئله صلح با افغانان کمک کنه و ما فعال هستیم با کشورهای منطقه، با جهان، با دوستای ما، با رقیبای ما حتی، که در قسمت افغانستان با هم همکار باشیم و یک افغان‌ها کمک کنیم بهشان به یک فرمول برسن، به یک موافقه سیاسی برسن که صلح و آرامی بیان از خاک افغانستان به ضد کدام کشور استفاده نشه و همچنان دنیا با افغان‌ها برای یک آینده در صلح و آینده که در او پیشرفت اقتصادی باشه همکار بمانند. آقای قنی‌زاد ببینید، با آغاز مذاکرات حکومت افغانستان و گروه طالبان ما مشاهده میکنیم که گروه طالبان هیچ قدمی بزرگ در راه رسیدن به صلح نبرداشته است و حتی در نشست استانبول که قرار بود یک برای افغانستان تقدیر ساز شود اعلان کردن که ما اشتراک نمیکنیم تا زمانی که همه نیروهای خارجی از افغانستان نروند. فکر در چنین شرایط بسیاری ها احتمال دوباره به قدرت رسیدن این طالبان را خیلی زیاد میبینند، هم در افغانستان و هم در کشورهای منطقه. فکر میکنید تا کجا همین چیز وجود دارد؟ خب اول باید گفت که یک وقتی بود که طالبان میگفتن با حکومت نمیشینیم، حال نشستن این خودش یک قدم مثبت است. دوم این که اگر طالب ها از راه جنگ بخواین قدرت را بگیرن، من گفتم ما اون را قبول نمی کنیم و واضح ساختیم به طالبا که دو راه برایشان وجود داره، یا از راه مذاکره و هر چیزی که افغان‌ها موافقه کردن مربوط افغان‌هاست و ما برایشان گفتیم که در 40 سال گذشته تاریخ افغانستان کوشش از طرف یک گروه که به زور نظریات خود را یا حکومت خود را بالای افغان‌ها بقبولن، نتیجهش جنگ شده و فیصله که از راه جنگ ما قدرت را باید بگیریم معنای جنگ دوامدار هست خواهد بود در افغانستان. باید اونا هم پند بگیرن. اما ضرورت به طرف دیگه هم هست که روی یک فرمول موافقه بکنن که مورد قبول اکثریت قاطع افغان ها باشه و در این کوشش های ما هم امین است که چنین قدم گرفته شود. آسان نیست کار، جنگ مشکلات خود داره، رسیدن به صلح در حالی که یک مسئله حیاتی است مشکلاتی از خودم داره، آسان نیست. اگر آسان می بود وقت‌تر این کار صورت می گرفت، اما راه بهتری وجود نداره از این، چون گفتم راه حل نظامی موجود نیست. خیال خواهد بود که کسی گفت که ما میتونیم از راه جنگ مشکل افغانستان را حل کنیم، پس چی باید کرد؟ این یک سوال متوجه طالب ها هست، متوجه حکومت هست، متوجه دوستای منطقوی هست و کل ما از خارج به این نتیجه رسیدیم که راه حل نظامی نیست، باید حل سیاسی بیاید، با مومد قرار بگیریم. طالب هم این چیز میگه وقتی که با ما صحبت میکنن، حکومت هم چیز را میگه، اما باید این را عملی کنن.
تنها به سوی صحبت نگذارن در نظر میدان چه مانعی مذاکره. هایی هست که هر دو طرف میگن که بله ما آماده هستیم که از راه گفتگو کنیم صلح بیاد، ولی به نظر شما چه مانعی هایی هست؟ خب اول خود اعتماد نیست. یعنی ما سر طالب اعتماد داریم، طالب سر ما مثلا با آمریکا در حالی که در صحبت هستیم موافقه هم کردیم نیست، چون بسیار مشکل است که بعد از 20 سال جنگ در یک مدت کوتاه فکر تغییر کرد. تجربه های بدی هم هست، بازی های هم هست، بازی ها هستن که از شرایط فعلی منفعت میبرن، بازی هستن که شرایط فعلی را میخوان دوام بدن، از صلح میترسن که منفعتشان در خطر خواهد بود، چوکی که دارن از دست خواهند داد. مسائل پیچیده است، آسان نیستش، اما حقیقتی است که راهی دیگه وجود نداره. راهی دیگه معنایش این جنگ دوامدار نه مردم افغانستان رو میخواه، نه به منفعت همسایه های افغانستان است، نه به منفعت دنیا هست. بعد از این چانس تاریخی که افغان‌ها نشستن مقابل یکدیگر و یک اجماع تقریبا به سوی بین المللی وجود داره برای صلح، از این باید افغان‌ها استفاده کنن و دنیا هم همکار خوب با افغان‌ها باشن و در این سفر پرخطر افغان‌ها را کمک بکنن که به جایی که باید افغانستان برسه، صلح و آرامی در افغانستان باشه، رابطه خوب افغانستان با کشورهای همسایه باشه، کمک کنیم که به اونجا به خیر اگر خداوند بخواهد برسن. خب آخران سوال داشتم که شما در آغاز صحبتتان گفتید که صلح افغانستان به یک میانجیگی ضرورت دارد، که میانجیگی که دو طرف را یعنی دو طرف رایزنی بکند، کمک کننده، کسی که در این مذاکره کمک کند. فکر میکنید در میانجی کی بوده میتونند؟ مثلا سازمان ملل یا کشورهای منطقه؟ میشه که هم سازمان ملل مثلا در ترکیه گفتن کمک از طرف سازمان ملل و ترکیه و قطر صورت خواهد گرفت. میشه در آینده یک فرمولی برای کمک کننده یا میانجی پیدا شود. طبعا ما طرفدار این هستیم که در حالی که کشور قطر رول مهمی بازی کرده که میشه که ملل متحد هم بر علاوه قطر در این مسئله کمک کنه. تجربه زیاد دارن و تجربه کشورهای دیگه که از جنگ به صلح رسیدن هم نشان میده که بودن یک کمک کننده یا فسیلیتیتر که بهش میگن یا میانجی میتونه مثبت باشد و برای پیشرفت کمک کند. خیلی تشکر زیاد برای یک صحبت بسیار خوب. بیننده عزیز یادآور میشیم که همصحبت ما بودند جناب زلمه خلیلزاد، فرستاده ویژه آمریکا برای صلح افغانستان. تشکر زیاد برای که تشکر از شما. خدا همراهتان. سلامت باشین.